کل دیوان نظامی رودکی و دهلوی الوری و عنصری خاقانی و سقولوی قصه های شاهنامه رستم و اسفندیار شعرهای سعدی و چندین غزل از شهریار عاطف و عطار و صاحب حافظ و اهل شهود به فدای شاعری که این دو بیتی را سرود بر مشامم میرسد هر لحظه بوی کربن. کل دیوان نظامی را اگر ما خوانده ایم توی هر بیتش هزاران حرف و معنا دیده ایم. رودکی آمد که شعر پارسی پیدا شود، تا عرب هم با زبان فارسی شیدا شود. عمر خود را صرف کرده تا که شاهنامه سرود، تا بماند این زبان مداح بی درک و شهود. از حسین و کربلا درکی نداری بی گمان، جز لبان تشنه‌اش که گشته ورد هر زبان. سعدی و حافظ کلام حق نگارش کرده اند، توی هر مصرع خدا را یاد ما آورده اند. تو مگر مداح غافل بی زبان و کشوری که نفهمیدی چه کردی با زبان مادری؟ این همه جانباز و نقص اوست صدها تن شهید، تا بماند این زبان مادری قدها خمید. این عزاداری برای ظهر عاشورا نبود، حتم دارم بهر قیمه میزنی بر سر عمود. تشنه آب فراتی یا که پاکت دیده ای، تو به گور 7 پشت قبل خود خندیده ای. هموطن در این سخن از بارش اشعارتان، جان تشنه سیر گشته همچو خاک سیستان. هم خدا نوران تشنه عاشقان خاکمان، هم دل گریان میهن شاد کردی بیگمان. مرهمی شعرت نه تنها بر تن پر زخممان، فاش کردی چهره مداح بیمار همزمان. این همه مدح و ثنا بر دشمن اجدادمان، خاک بر روحش نمک بر زخمهای جانمان. بیت بیت شعرتان چون تیر آرش از کمان، می نشیند بر دل مداح و ضحاک زمان. بانیان شر و شور و بیشعوران را شما بر سر جاشان نشاندی، تازه کردی جان ما. یاوه گویان را گرفتی جرأت یاوه گری، حال می دانند تو هم مانند آن خوبان سری. بی اجازه نامتان در نزد من صاحب سخن، صاحب گفتار نیک با شعر جان دادی به من. بی اجازه زین سبب با هم نگفتیم جمله ای، بر شما ای خوب میهن تا نگردد حمله ای. ما غرامت میدهیم گنج فراوان جان و تن، هم شدیم ممنوع حرفی با عزیز هموطن. تا که سرها زیر برفند این چنین از روزگار، تا به کی سر زیر برف و هر جوان بالای دار. میرسد نوبت به ما مانند آن چندین هزار، چون جوانش رفت به تنهایی به سوی کارزار. نیک میگفتی به ما پویا جوان هوشیار، بعد تو دادیم جوان و جانهای بیشمار. اتحاد و اتحاد ای راست و چپ پیر و جوان، کندن این قده را با هوشیاری میتوان. گر چنین روشنگری باشد چراغ راهمان، ره گشایند زین سیاهی مردم آگاهمان.